خبر شکست‌های پیاپی روم، نابودی ده‌ها شهر و دژ سراسر امپراتوری روم را در بهت فرو برد. اعتبار نظامی و سیاسی روم که قرنها بر ترس و برتری استوار بود، به سرعت در حال فرو ریختن بود. در سال 257 میلادی، والریانوس، امپراتور روم، تصمیم گرفت شخصاً وارد میدان شود. او با سپاهی نزدیک به 70,000 نفر متشکل از جنگجویانی از سراسر امپراتوری به سوی شرق حرکت کرد. شاپور یکم در گزارش خود می‌نویسد که نیروهایی از 28 سرزمین تحت فرمان روم از جرمانیا و اسپانیا گرفته تا تراکیه، داکیه و ایستریا همراه امپراتور بودند. این لشکر چند ملیتی آمده بود تا کار امپراتوری ساسانی را یکسره کند، تا شاپور و ارتش سوار نظام ایرانی را در هم بشکند و راه خود را به قلب ایران شهر باز کند. اما آنچه والریانوس با آن روبرو شد، عقب نشینی حساب شده ایرانیان از سوریه بود. این حرکت امپراتور روم را به اشتباه انداخت. او خود را پیروز جنگ دانست، پیش از آنکه جنگ واقعاً آغاز شود. حتی به افتخار این پیروزی دستور ضرب سکه داد. غافل از آنکه تنها با نیروهای درجه دوم پادگانها روبرو شده بود. شاپور سوار نظام سنگین و نیروی اصلی خود را دست نخورده نگه داشته بود. میدان واقعی نبرد در نزدیکی ادسا از پیش انتخاب شده بود. دشتی باز مناسب برای مانور سواران. همان جایی که بیش از 2 قرن پیش سوار نظام اشکانی سپاه کیراسوس را نابود کرده بود. تاریخ بار دیگر در حال تکرار بود. والریانوس بیقرار و شتاب زده ارتش اصلی خود را به سوی حران حرکت داد. در آنجا سواران ایرانی ضربه نهایی را وارد کردند. صفوف رومی فرو پاشید. هزاران نفر کشته شدند. فرماندهان، سناتورها و افسران ارشد یکی پس از دیگری به اسارت درآمدند. در ماه‌های بعد درگیری‌های پراکنده در شمال میانرودان ادامه داشت تا اینکه در سال 260 میلادی نبرد سرنوشت‌ساز در نزدیکی شهر ادسا رخ داد. نبردی که پایان کار بود. سوار نظام ساسانی لشکر چند ملیتی روم را به طور کامل در هم شکست. نیروهای باقی مانده به محاصره افتادند. راه گریزی وجود نداشت. برای نخستین بار در تاریخ روم یک امپراتور زنده به اسارت پادشاهی بیگانه درآمد. شاپور یکم بعدها با صراحت نوشت: ما قیصر روم را با دست خویش اسیر کردیم. کنسولها، سناتورها، فرماندهان و افسران نیز همگی اسیر شدند و به پارس فرستاده شدند. درباره لحظه رویارویی شاپور و والریانوس روایت‌ها متفاوت است. نقش برجسته‌های ساسانی به ویژه در نقش رستم، امپراتور روم را در حالتی فرودست نشان می‌دهند. در یکی از این صحنه‌ها یک شخص رومی در برابر شاپور زانو زده است. بسیاری از پژوهشگران بر این باورند که این فرد نه خود والریانوس، بلکه فیلیپ عرب یا یکی از مقامات رومی است. اما آنچه تردیدی در آن نیست، این است که والریانوس اسیر شد، زنده، شکست خورده و بی‌قدرت. اما منابع همداستانند که هرگز به روم باز نگشت. همراه او هزاران سرباز، افسر، اشراف، مهندس و صنعتگر رومی نیز به ایران فرستاده شدند. مردانی که زمانی بر سرزمین‌ها حکم می‌راندند، اکنون نیروی کار امپراتوری ساسانی بودند. شاپور از این اسیران برای آبادانی ایران بهره گرفت. شهرها، پلها، سدها و شبکه‌های آبیاری با دانش مهندسان رومی و نیروی کار سربازان اسیر ساخته شدند. خوزستان و پارس به کارگاه‌های بزرگ عمرانی بدل شدند. پل قیصر در شوشتر برجسته‌ترین یادگار این دوران است. پس از این پیروزی، راه پیشروی ایرانیان در سرزمین‌های شرقی روم گشوده شد. تنها در چند ماه 36 شهر دیگر به ویژه در شرق و مرکز آناتولی سقوط کردند. بسیاری ویران شدند و جمعیتشان به ایران کوچ داده شد. در سال 261 میلادی جنگ‌های شاپور با روم با پیروزی کامل ایران پایان یافت. در کمتر از 8 سال بیش از 150,000 جنگجوی رومی از میان رفتند. ضربه‌ای که شاپور به پیکر روم وارد کرد نه فقط نظامی، بلکه سیاسی، اقتصادی و روانی بود. برای نخستین بار رومیان دیدند که قدرتشان شکست‌پذیر است. در سالهای پایانی عمر،
شاپور یکم با عنوان شاه ایران و انیران شناخته شد. او ثروت و نیروی انسانی به دست آمده از جنگ را صرف آبادانی کشور کرد. شهرهایی چون بیشاپور، نیشابور و گندیشاپور بخشی از میراث او هستند. شاپور یکم پس از حدود 30 سال پادشاهی در دهه 70 زندگی خود به احتمال زیاد به مرگ طبیعی درگذشت. او نه در میدان نبرد بلکه در اوج قدرت امپراتوری منسجم و آباد را به جانشینانش سپرد. امپراتوری که برای همیشه لحظه اسارت یک امپراتور روم را در حافظه تاریخ ثبت کرد.